क्या आप भी फारसी सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है। سلام. سلام. چطوری؟ خوبم. تو چطوری؟ خدا را شکر. شما اینجا چه کار میکنی؟ من با دوست برای گردشگری آمدم. این کیه؟ ندیدمش. ایشون دوست من است. نامش دکتر ابراهیم است. خانوادگیش آقای رضایی است. خب. ایشون 45 سال دارد. آقا رضایی ایرانی است و به زبان فارسی و اردو صحبت می کند. به به، خیلی عالی. آقای رضایی، من ملاقات با شما خوشحال شدم و در کراچی خوش آمدید میگویم. خب، متشکرم. اجازه بدهید. چشم. خدا حافظ.